فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم بتونیم با هم در راستای ریشه‌دار کردن مفاهیم اساسی و بنیادین دینی خودمون موفقیت و توسعه و پیشرفت رو به دست بیاریم. موفقیت و پیشرفت در زمینه مسائل دینی اموری هست که کمتر بهش توجه میشه. ما به هر موضوعی اهمیت میدیم و هر مسئله و قضیه‌ای در زندگی ما به عنوان پیکان و نوک فعالیت‌های روزمره ما قرار میگیره و حائز اهمیت میشه، اما مسائل دینی، مفاهیم دینی، شناخت و فهم دین کمتر مورد توجه قرار داده میشه. اون چی که ارث بردیم، اون چی که از جامعه گرفتیم بدون هیچ گونه تفکر و هیچ گونه تدبر و هیچ گونه تأملی بر همون اکتفا کردیم و هیچگاه هم که کمتر هست که فکر کرده باشیم که بیایم در ارتباط با تجدید، احیا، بازنگری، ریشه‌یابی یافته‌ها یا داشته‌های دینی خودمون قدمی رو برداریم. به هر حال موضوعی که ما مد نظرمون هست اینه که بیایم موضوع عبادت که در دو قالب نیایش و ستایش یا ذکر و دعا در زندگی ما، در عرصه های مختلف زندگی ما ریشه‌دار هست، میخوایم این دو مفهوم رو به صورت دقیقتر و بهتر و وسیعتر دریابیم. قرآن مبنای شناخت میتونه باشه و سنت نبوی هم به همین صورت تفسیر و تفصیل آیات قرآن کریم رو برامون در بر داره. آیاتی که در این برنامه مد نظرمون هست آیاتی از سوره بقره هست. قرآن در واقع کلش ذکر هست، کلش ستایش رب ذوالجلال هست، ولی ستایش رب ذوالجلال لازمش این نیست که فقط ما اسم اون رو به زبان بیاریم، حق اون رو هم یاد آور بشیم، باز هم ذکر هست و ستایش او هست. عاقبت امور زندگی خودمون در چارچوب حاکمیت و سلطه رب ذوالجلال رو هم یاد آور بشیم، خودش ذکر هست. قرآن کریم کلش ذکر هست. اونجایی که در وصف پروردگار متعال مطالبی رو میاره، جایگاه و مقام رب ذوالجلال رو تعیین میکنه، ذکر هست، یادی هست که بدونیم که رب ذوالجلال چه موقعیت و جایگاهی باید در قلب ما داشته باشه. آنگاه که در ارتباط با وظیفه عبودیت در قبال رب ذوالجلال پروردگار متعال مطالبی رو میگه، چه به صورت مفصل و چه به صورت مجمل، باز هم ذکر هست، چون در ارتباط با پروردگار متعال هست، حق الله بر بندگان هست. اونگاه که عاقبت امر بندگان رو در زمینه اطاعت و عبادت و یا عدم اطاعت و عبادت او مطرح هست، باز هم ذکر هست، یاد هست. لذکر لک و لقومک، برای تو و قومت این ذکر هست، یاد هست. در نتیجه قرآن کل ذکر هست و ذکر فقط این نیست که ما در صومعه بشینیم، در گوشه غاری بشینیم و فقط کلماتی رو به زبان بیاریم و لفظ الله رو بگیم، مکرر بگیم. این تنها ذکر نیست. مجالس ذکر هم این نیست که ما بیایم فقط چند تا هسته نمیدونم چند تا سنگ رو به دست بگیریم و کلماتی رو با تکرار با کثرت بگیم.
ذکر. هر چی که مرتبط با عبودیت بندگی الله باشه همش ذکر است. هر چی که مرتبط با مقام و جایگاه الهی باشه همشون ذکر است. هر چی در ارتباط با دین پروردگار باشه باز هم ذکر است. ولی آیاتی که ما در اون تأمل میخوایم بیشتر داشته باشیم این هست که میخوایم ببینیم که اساس و پایه ذکر که شناخت پروردگار متعال هست، بر اساس این شناخت هست که بندگی و بردگی و اطاعت بندگان شکل میگیره. این رو بیشتر روش تأمل داشته باشیم. به خاطر این میبینیم که آیاتی که درش معرفی و شناخت پروردگار متعال اومده در لابلای آیاتی هست که وظایف شرعی ما رو بیانگر هست، تا اینکه وظایف شرعی نشأت گرفته از ریشه های شناخت و معرفت پروردگار متعال باشه. گفتیم آیاتی که مد نظرمون از سوره بقره هست آیات 255، در واقع ذات آیه 255 هست، ولی آیه 255 در واقع در قبل از اون بحث انفاق هست. یا ایها الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیه ولا خلة ولا شفاعة والکافرون هم الظالمون. ای بندگان، ای مؤمنین، انفاق کنید در راه الله متعال از اون چه که به شما دادیم، اون چه که به شما ارزانی شده موهبه الهی هست رو انفاق کنید، به دیگران بدید. در نفقه کردن، در انفاق کردن خست و بخل رو پیشه نگیرید. در اون مواردی که الله متعال به شما گفته خرج کنید قبل از اینکه روزی بیاد لا بیع فیه ولا خلة ولا شفاعة، نه هیچ گونه در اونجا داد و ستدی صورت میگیره، ولی نه در اونجا دوستی و رابطه‌ای تأثیر گذار هست و نه هم شفاعتی یا واسطه‌گری در اونجا میتونه مؤثر باشه. حکم الله هست، عدل الهی قائم هست. والکافرون هم الظالمون. و در اونجا ظالم اون کسی هست که مقام الهی رو در بیاد نداشته، جایگاه پروردگار و حقیقت وظیفه خودش رو در مقابل این مقام والا و کبیر و عظیم در نظر نگرفت. اون الله کی هست؟ و کفر به این ذات الهی چه ذاتی هست؟ الله لا اله الا هو. این آیه بهش میگه آیت الکرسی. آیت الکرسی در وصفش، در فضیلتش احادیث بسیار زیادی اومده. در ضمن دعاهای صبح و شام هم وجود داره، در ضمن دعاهای دائم و ثابت هم وجود داره. فضیلت ذاتیش هم به طور مستقل پیامبر صلی الله علیه و سلم ذکر کردن که جزو عظیمترین آیات قرآن کریم هست. این آیه با فضائلی که وجود داره، البته بهش انشاءالله در دعاهای صبح و شام بهش خواهیم پرداخت چون این بحث مستقل هست. ما فقط فعلا داریم تأسیس و تأصیل مبانی ستایش و نیایش رو میکنیم، اما در بحث تفصیل این مواضیع انشاءالله باز بهش خواهیم پرداخت دوباره، به فضائلش، به مواردی که این آیه خونده میشه و تأثیراتی که این آیه در زندگی ما باید داشته باشه. الان فقط ما میخوایم این معنای این آیه رو خوب در ذهن خودمون جا بدیم و تصور کنیم که این مقام الهی که ما ذکر اون رو، یاد اون رو، مقام او رو باید زنده نگه داریم چی هست؟ ایمان خودمون رو به او دائم و ثابت نگه داریم چی هست؟ اون اللهی که عبادت و اطاعت او سعادت و خوشبختی رو ایجاد میکنه، موجب میشه، اون کیست؟ الله لا اله الا هو. اون اللهی که نیست الهی مگر او، نیست معبود به حقی مگر او، نیست حاجت روایی مگر او، نیست حمایت کننده‌ای مگر او، نیست مشکل گشایی مگر او. همه اینها در ضمن اله میاد. اله یعنی حاجت روا، اله یعنی مشکل گشا، اله یعنی حمایت کننده، اله یعنی موجودی که انسان بهش وابسته و دلبسته حقیقی باید باشه. همه اینها ضمن کلمه اله میاد. در نتیجه همه اینها معبود میاد. معبود به حقی نیست مگر الله.
لا اله الا هو. الحی القیوم، او ذاتی هست که زنده و پایدار هست، زنده و پایدار هست و جهان رو هم سرپرستی میکنه، قیم جهان هست. هیچ موجودی، هیچ احدی قیمومت دائم و ثابت نداره. هیچ احدی، هیچ موجودی حیات کامل نداره. همه موجودات، همه خلائق در یک محدوده معین حیات گرفتن با یک اجل معین و در یک محدوده معین درشون توان مدیریت و قدرت حاکمیت بر خلق است. توانمندی همه موجودات محدود است. اون ذاتی هست که حی و قیوم است. کمال حیات با کمال صفات ذاتی و کمال قیمومت و سرپرستی با کمال صفات فعلی الله متعال فقط در او هست، در اون ذات هست. هیچ موجود دیگری این صفات رو در بر نداره. الحی القیوم دو صفتی هست که کمال تمام صفات پروردگار رو در بر داره. حی صفات ذاتی هست و قیوم صفات فعلی هست. کمال حیات در کمال صفات ذاتی هست و کمال قیمومت و سرپرستی در کمال صفات فعلی هست. هو الحی القیوم، مختصر و کامل. لا تأخذه سنة ولا نوم. نو جمله پی در پی هست که در یک معنا داره تأکید میکنه. الحی القیوم یعنی لا تأخذه سنة ولا نوم، به هیچ عنوان غافل از خلق نیست در هیچ قالبی. نه اون رو چرت و پینکی میگیره و نه هم خواب براش عارض است. نه میلی به خواب پیدا میکنه و نه خواب اصلا بر او وارد هست. خیلی از موجودات هستن که چرت به عنوان یک نوع عارضه بر او وارد هست، نه به عنوان مقدمه‌ای برای خواب. نه عارضه غفلت در قالب چرت هست و نه نیازی به خواب هست. خواب یک نیاز هست، یه نیازی هست که جزو نعمت‌های الهی برای مخلوق هست. الله متعال نیازی به این دو پدیده نداره. غافل از خلقش نیست. تمام خلق زیر نظر او هستند و هیچ موجودی از سلطه و حاکمیت و اراده او خارج نیست. له ما فی السماوات و ما فی الارض. مال او هست، در ملک او هست اون چیزی که در آسمان ها هست و اون چیزی که در زمین هست. نه به کسی سپرده و نه به کسی واگذار کرده و نه کسی نیابت داده و نه کسی ولایت داده و نه کسی رو خلیفه تعیین کرده، نه کسی رو جانشین خودش تعیین کرده و نه هم کسی باش مشارکت داره. له ما فی السماوات و ما فی الارض. اون چیزی که در آسمان ها و زمین هست، از ذره‌ای که با میکروسکوپ قابل رؤیت هست و حیات داره و زندگی میکنه تا بزرگترین اجرام آسمانی و بزرگترین کهکشان ها. فی السماوات، ما فی السماوات و ما فی الارض. له ما فی السماوات و ما فی الارض. در حاکمیت او هست، زیر سلطه او هست. حکم او هست. دخالت هیچ احدی در نظام و حاکمیت او نداره. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. چه کسی هست که بتونه در محضر او، در نظام او، در قانون او، در حکم و حاکمیت او دخالت بکنه، سفارش بکنه مگر با اراده خودش؟ یعنی خودش هست. لله شفاعت جمیعا. ام اتخذوا من دون الله شفاعا بل لله شفاعت جمیعا. مال او هست، ملک مال او هست، حکم او هست. این الحکم الا لله. در هیچ زمینه‌ای، نه در دنیا در آخرت.
در نتیجه چه کسی میتونه در این نظام، در این حاکمیت، در این سلطه حرفی برای گفتن داشته باشه؟ هر چی هست در آسمان و زمین بندگی او رو دارند. ملائکه و انبیا، صالحین و نیکان، همه اینها با بندگی او مقام رو حاصل میکنند. نیابت و خلافت و جانشینی کسی رو ندارند. الله متعال نیاز به جانشین و نیاز به نیابت، نائب و خلیفه نداره. همه با بندگی او عظمت و بزرگی او رو اعتراف میکنند. مقام و جایگاه الوهیت او رو اظهار میکنند. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم. تمام اون چی که پیش روشون هست و پشت سرشون هست رو اطلاع داره. برای الله متعال هیچ چیزی مخفی نیست. تمام عملکرد ما، تمام رفتار ما، چه گذشته ما، چه حال و چه آینده، برای او صفحه بازی هست. اون چیزی که با عنوان زمان میشناسیم، در ارتباط ما زمان داریم. ماضی هست، حال هست، مستقبل یا آینده هست. برای الله متعال چیزی به نام زمان وجود نداره. همه اون چیزی که هست با اراده او هست، با حکم او هست و همه اونها صفحه بازی هست در مقابلش. او هست که ایجاد میکنه، او هست که جمع میکنه. یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء. و هیچ کسی هم احاطه علمی بر اون چه که او داره نداره مگر اینکه او چیزی رو به کسی عطا بکنه. وسع کرسیه السماوات والارض ولا یؤوده حفظهما وهو العلی العظیم. الله متعال حاکمیتش، سلطش بر جهان گسترش پایدار هست و علی، برتر، عظیم، بزرگ او هست. الله علی و عظیم هست. این مفهوم رو مکرر باید بگیم. انشاءالله در ارتباط با فضیلت این سوره هم آیه هم صحبت‌های خواهیم داشت تا اینکه عظمت الهی، علو و کبریای پروردگار متعال، جایگاه و مقام او موجب بشه که عبادت به حق او رو انجام بدیم. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باشه. الله حافظ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.